عاشقانه دوست دارم و از تو سپاسگزارم. امروز با درایت و ذکاوت تمام اطلاعات پیرامونم را از صافی ذهن با حضور قلبم عبور می‌دهم تا پس از پالایش و تطهیر آن را در نهانخانه درون ذخیره کنم تا در وقت مناسب برای رشد و تعالی دنیا مورد استفاده قرار دهم. خداوندا عاشقانه دوست دارم و از تو سپاسگزارم. امروز زندگی بوی عشق، طعم محبت و رنگ آبی آسمان دارد و من هوشیارتر و بیدارتر از هر زمان در مسیر رسیدن به اهدافم گام برمی‌دارم و ایمان دارم موفقیتم طرحی الهی است. خداوندا امروز در قلمرو صلح و آرامش زیر لوای هوشیاری برتر و بدون توجه به علایق مادی در صدد خدمت به دیگران هستم و می‌کوشم تا همه را از عشق خود سیراب کنم. خداوندا عاشقانه دوست دارم و از تو سپاسگزارم. امروز با راستی پیمان می‌بندم و با درستی همگام می‌شوم تا روشنایی را به زمین برگردانم و هم نفس انسان‌هایی وارسته گردم. خداوندا عاشقانه دوست دارم و از تو سپاسگزارم.